ولی خب استارتاپ کوچیک همیشه ضربه میکنن. باید میتونستیم سهم بازارمون رو بیشتر بکنیم. کنم محرمانه باشه، زیاد صحبت نکنه در موردش بهتره. یک جای دست فرمون رو کلا بچرخونی. گفته زندان واقعیت آره واقعا باعث افتخاری، یعنی اینجوری بهت بگم که من دوست داشتم جای تو. مثلا میگفتیم آقا ما فلانی هستیم، دیگه کجا بازیگر هستی؟ توی دیواری. داستان کفش بود یه زمان مجبور میشی بحث کلاهبرداری میشه، هیچ میشه میگه آقا تو چیز کردی، بگی آقا این پلتفرم نسبت به این موضوع مسئول منم صاحبشم. آقا به من چه، من چیکارا اصلا همین وسط. خرید خونه اینا کار راحتی نیست. قیمت خودرو رو شما تعیین می‌کنی، قیمت خونه رو شما تعیین می‌کنی، درسته؟ نه دمتونم گرم. سلام، من مانوئل آنجانی هستم و اینجا مرکز نوآوری ایران زمین. خب در خدمت یک مهمان گرانقدر هستیم، جناب آقای اشکان آرمنده‌ای، مدیر عامل دیوار. خوبی اشکان جان؟ سلام. چه خبر؟ خوبی؟ ممنونم ازت. مرسی که تشریف آوردی. خواهش میکنم. خیلی افتخار دادی بهمون. ما در خدمت هستیم. یه معرفی کلی و جزئی و احتمالاً میشناسم بچه‌ها، ولی من اشکان آرمنده‌ای هستم. در حال حاضر مدیر عامل دیوار. لیسانس فناوری اطلاعات خوندم. از سال 87 همون موقع که دانشجو بودم وارد کار شدم. اول توی شرکت پرداخت الکترونیک پاسارگاد کار میکردم. PSP بانک بود و تقریبا 2-3 سالی اونجا بودم. بعد خب به نوعی سمت حالا بیزنس خانوادگی که پدرم داشت یه تغییراتی اتفاق افتاد. بعد اونجا رفتم، یه تقریبا 1-2 سالی اونجا بودم. از 92 هم توی دیوار هستید. 10 سال. بله. ماشاءالله. خسته نشدید؟ خسته نه. بعد ببخشید سهام دارید توی دیوار؟ ما توی مجموعه به طور کلی همه پرسنل سهام داره. یعنی ما حالا سهام تشویقی داریم توی مجموعه. افراد که میان روزی که وارد مجموعه میشن متناسب با حالا قولی که برای جبران خدماتشون میگیرن یه بخشیش مربوط به سهام هستش که من هم حالا همون سهام رو یعنی همه الان اونجا سهام دارن. بعد چجوری مدیریت میکنی سهام رو؟ که تیم اون سهام داریم که اینها خب پیچیدگی داره. الان هم به هر حال تعدادشون زیاد شده، ولی خب به نوعی بچه‌هایی که وارد میشن امکان این رو دارن که انتخاب کنن که حالا بتونن سهامدار بشن یا اینکه تبدیلش کنن به عدد ریالی. یعنی امکان که ببین عدد حقوق که هست دیگه، یعنی پکیج جبران خدمات متشکل از چند تا آیتمه که یکی از آیتم هاش میشه سهام تشویقی که تو این امکان رو داری که این رو قبول بکنی یا اینکه میتونی تبدیلش بکنی ریالش رو بگیری. چند تا مجموعه میشناسی تو ایران اینجوری باشه؟ ببین اون موقع که ما شروع کردیم این مدل رو آوردیم واقعیت نبود یا خیلی کم بود، ولی الان رفتن نه حداقل توی اقتصاد دیجیتال فکر میکنم که دارن میرن مجموعه ها به این سمت. حالا توی کسب و کار سنتی نه، یعنی واقعیت ندیده بودم جایی که بخواد. دقیقاً. بعد واقعا کمک میکنه به نگهداشت نیروی انسانی؟ ببین کمک میکنه به خاطر اینکه مدل اینجوریه که شما آینده آدم ها رو گره میزنی به آینده این کسب و کاره. یعنی وقتی که تو اونجا هستی یه مقدار از حس این که کارمند هستی خارج میشی و واقعا بیزنس مال خودت میدونی، چون به هر حال بالا رفتن ارزش و ولیوش، بالا رفتن قیمت سهامه میشه که عملاً باعث میشه که پرسنل بهره مند بشن. من احساس میکنم که اون چسبندگی بهتری رو بین پرسنل و شرکت به وجود میاره، ولی خب میدونی تنها عامل نیستش دیگه. مثلا شاید 5 سال 6 سال پیش که موضوعات اقتصادی اجتماعی کمتر بود، خب این خیلی جایگاه خودش رو داشت، ولی خب الان هم میتونه کاور بکنه و به نوعی یک بخشی باشه که عملاً باعث بشه که بچه‌ها تو در روز که تصمیم میگیرن کار میکنن مدام به اون لحظه فکر نکنن، دید بلند مدت‌تر داشته باشن، تصمیمات که میگیرن عملاً اثراتش رو فقط تو لحظه نبینن، یه مقدار با افق و با به نوعی برنامه‌ریزی بهتری بتونن. بعد چجوری اینا رو مطلع می‌کنید از اتفاقات بیزینسی؟ یعنی اینکه خب به هر حال جزئی از سهامدار مجمع عمومی دارید سالیانه یا نه مثلا جلسات و اینا دارید؟
ببین مجمع عمومی تقریبا آره 3-4 سالی هستش که مجمع عمومی داریم. بچه‌هایی که حالا به نوع قول سهامشون وست شده باشه و سهام به نامشون شده باشه، چون یه کلیف داره، کلیف 2 ساله، بعدم یه کلیف 4 ساله داره. نصف سهام بعد از 2 سال وست میشه، بعدش ماه به ماه وست میشه. بچه‌هایی که سهام آزاد شده و به نام خودشون داشته باشن توی مجمع شرکت میکنن. یعنی مجمع عمومی هولدینگ بر مجمع برگزار میکنه و اونجا اعلام میکنه حالا بحث تغییرات کسب و کار، والویشن، اینها رو همه رو اونجا اعلام میکنه که سهامدار در جریان قرار بگیره. پس فقط سالی یه بار کلا؟ آره سالی یک بار که مجمع عمومی برگزار میشه. به عنوان مدیر عامل پس چی مثلا ماهیانه گزارشی نداری برای بعد؟ ببین ما دیوار خب سهام اصلیش برای هولدینگ هزار دستانه. یعنی به نوعی همه ما که در شرکت های زیر مجموعه هولدینگ هستیم سهام هولدینگ رو داریم. یعنی سهام اختصاصی دیوار رو نداریم. سهام خود هزار دستان رو داریم که هزار دستان عملاً چندین تا محصول داره. هزار دستان مجمع برگزار میکنه و صاحبان سهام همه حضور پیدا میکنن و گزارش میدن. ما تو خود دیوار چرا؟ یعنی به هر حال فصلی یک سری جلساتی داریم که با بچهای خود شرکت تصمیماتی گرفتیم، مسیر حرکتی که تغییر کرده، اتفاقاتی که افتاده، یه سری حالا داده های اینجوری با بچه‌ها شیر میکنیم. بسیار عالی. وقتی که خارج بشن چه اتفاقی میفته براشون؟ خارج بشن یعنی چی؟ مثلا ترک کنن دیوارو؟ اگر سهامشون چه اتفاقی؟ ببین قول دیگه، اگر که به کلیفش رسیده باشه سهام به نام شده و سهامدار اینجا میمونن و امکان اینو دارن که حالا توی ایونت هایی که برگزار میشن حتی بفروشن. ولی اگر که به کلیفشون نرسیده باشن عملاً قول سهامه از ما میره. فروش سهام داشتید تا؟ ببین آره تقریبا چند دوره هولدینگ که به نوعی صاحب سهام مجموعه دیوار و سایر حالا asset ها هستش چند بار برگزار کرده. هم خودش نقدشوندگی برگزار کرده و هم حالا با چیز دیگه با محدودیت نقدینگی که هم این که امکانی رو داده که چند بار یک سری ایونت های برگزار بشه که پرسنل خودشون این امکان رو داشته باشن که بیان درخواست فروش و درخواست خرید بذارن و اینا با هم مچ بشن. دیوار کارمند نمیخواد. خب عرضم حضور شما که من برگردم به داستان پیدایش دیوار. ابتدای داستان هزار دستان ابتدا نبود، درسته؟ هزار دستان نبود، بعدش میدونم که اتفاق افتاد. با چی شروع شد؟ شما احتمال شما گفت 1 سال بعد از اومدن دیوار شما اومدید و مدیر عامل شدید از هم؟ نه ببین دیوار من یه خود برگردم عقب 89 که کافه بازار متولد شد و به نوعی محصولی بود که اومد و عملا شروع به کار کرد. موقع حالا ما که تندویی که همه احتمالاً آشنایی دارن باهاش، تقریبا از عید 91 بحث حالا همون موقع هایی که 89 و 90 و اینها هم داشت فکر میشد به این محصولی که مشابه دیوار که بتونه یک سری نیازهایی رو برآورده بکنه، چون بنچمارکاش توی جهان هم وجود داشت. و خب ایده اصلی شکل‌گیری دیوار از اونجا بود که خب حسام وقتی که رفته بود خودش سوئد برای ادامه تحصیل، اونجا با یک سایتی مشابه دیوار آشنا شده بود و با بلاکت بود فکر می‌کنم. آره تو سوئد بوده، با اون آشنا شده بود و اونجا عملاً تجربه فروش یک دیوایس الکترونیکی رو داشت و خب ایده اولیه دیوار از اونجا شکل گرفته بود. و عملاً بعدش به مرور زمان که به نوعی کافه بازار که اومد و حالا شرایطش روشن، توی تیر 21 تیر 91 دیوار متولد شد. درست پیش، یعنی یا 2 روز پیش 11 سالگیش. آره مرسی. 11 سال یک بیزینس در بهترین حالت ممکن و در لیدر باز. بعد در اون زمان خب اون موقع شروع کرد. من تیر و مرداد 92 اضافه شدم در بخش بررسی آگهی هامون. ما خب یه بخشی داشتیم که باید نظارت میکردیم بر آگهی هایی که ارسال میشد. مدیر عامل خود حسام. ببین اون موقع اصلا هویت حقوقی دیوار ثبت نشده بود، یعنی به عنوان یک محصول کافه بازار. محصول کافه بازار بود. بله حسام که مدیر عامل کافه بازار بود اون موقع و به عنوان محصول کافه بازار داشت فعالیت میکرد تا سال 95 عملاً، که حالا از 95 به نوع یک هویت حقوقی مجزا به عنوان شرکت آگه پردازان هوشمند گرفت که خب از اون موقع من 95 مدیر عامل بودم. تا قبل از اون هم با بخش بررسی آگهی ها شروع کردیم. میدونی وقتی شرکت
کوچیکه خیلی اینجوری نیست که کی همه کاری باید بکنن. یعنی اصلا اینی که بگی آقا کی مدیره کی معاون اینا اصلا تعریف شده نیست و قبلترش هم 4 نفر آدم یا سی ام او کار میکنن. تصمیمات هم خب به هر حال معمولا اکثرا تیمی گرفته میشه، با هم صحبت میکنیم، یه اجماع نظری تو تیم میرسیم که حالا استراتژی رو چی ست بکنیم، برنامه‌هامون چی باشه، دیولپمنت ها، حالا توسعه هایی که میخوایم بدیم چه جوری باشه. توی اون سالها عملاً مدل استارتاپی مجموعه رفته جلو و فکر میکنم به یکی از علت‌هایش که تونستش که یه مقدار جایگاه خودش رو حفظ بکنه همین بود که توی این مدل تو خیلی راحت‌تر میتونی تغییر بدی، خیلی راحت‌تر میتونی نبگی، خیلی راحت‌تر میتونی اولویت بندیاتو عوض بکنی، یک جای دست فرمون رو کلا بچرخونی، یه چیزی دیگه تمرکز بکنی که عملاً بتونه یه خلق ارزش خوبی برای کاربرا به وجود بیاره. حتما در موردش صحبت می‌کنیم. میخوام برگردم به این که فقط خود حسام بود، یعنی کوفاندر دیگه ای نداد؟ چرا دیوار اون موقع که متولد شد حسام و رضا محمدی ما هم بودن و چند تا دیگه از بچه‌هایی که خب فارغ التحصیل دانشگاه شریف بودن. حالا یه چیزی هم بود روزی که دقیقاً لانچ دیوار رو انجام دادن با آرزو بیش از 30 میلیون کاربر این اتفاق افتاد. لحظه‌اش ثبت شده، یعنی بچه‌ها که گرفته بودن لحظه‌اش ثبت کرده بودن و الان بیش از 53 میلیون کاربر توی دیوار دارن فعالیت می‌کنن. یعنی باعث افتخارید واقعا. دمتونم گرم. من میخوام بدونم شما به عنوان مدیر عامل درسته چطور مدل ذهنی برد تو یا حسام، خب به هر حال این بیزنسیه که تو ایجادش نکردی، درسته؟ چطور میتونی مدل ذهنی اونا رو بفهمی و چطور میتونی اونا رو پیاده سازی بکنی؟ کلا مکانیزمش چطوریه؟ ببین وقتی که شما مسیر تصمیم گیریت رو بر مبنای تصمیم گیری تیمی و مشارکت تیمی بذاری، احتمالاً طی مرور زمانی آنبورد میشی نسبت به اینکه خب کوفاندر چه خواسته‌ای داره، هیئت مدیره چیه، داخل مجموعه چه اتفاقی میفته. و خب این همراهی و اینی که خود بچه‌ها هم درگیر بودن، یعنی مثلا خود رضا محمدی تا سالها درگیر بود توی دیوار خودش، خود حسام هم درگیر بود. نزدیک بودن اینها به محصول و عملاً اینی که تو میتونستی سریعتر صحبت بکنی، تصمیم گیری بکنی، تغییراتی ایجاد بکنی، این خودش میتونست به اون رسیدن به اون تجمیع نظر خیلی کمک بکنه و تصمیمات با سرعت بیشتر میافته، چون آدم‌هایی که میخواستن درگیر بشن تو تصمیمات خودشون تو اجرا بودن، آنبورد بودن نسبت به موضوعات و عملاً خیلی راحت‌تر میتونستی موضوعات رو باهاشون به جمع‌بندی برسی و تغییرات رو تا اینکه تو بخوای مثلا بری با یک فردی که حالا احتمالاً بیرون از مجموعه از شناختی نداره، فضای بیزنس رو نمیشناسه، بخوای این کارو انجام. بسیار خیلی خوب. بذاریم بریم جلوتر. این که رو بیزنس مدل دیوار می‌خوایم یکم صحبت بکنیم. این که خب شما الان رول مدلتون که اون موقع خواستید بیزنس چیز کنید اون بلاکت بود یا اون کریگلیست بود یا چی؟ کریگلیست بود. ببین خب ما سالها قبلش من یادم ما یه پسرمون داشتیم تو امریکا بود، اون موقع مثلا سال 88 که اومد اینجا باهاش در مورد کریگلیست صحبت می‌کردیم. یعنی اون موقع تو امریکا کریگلیست داشت فعالیت می‌کرد، ولی خب تجربه خرید اون دیوایس اینجوری بود که خب در کشور ما هم نیاز به چنین سایتی وجود داره که بریم سمتش، ولی خب واقعیت اصلی مدل به نوعی بنچمارک اصلی هم کریگلیست بود که خودت گفت. خب الان شما پس بیزینس اون رو دارید، درسته؟ موقعی که خواستید تو دیوار پیاده سازیش بکنید آیا تغییر خاصی دادید، نوآوری خاصی داشتید یا نه همون رو اومدید کلون کردید؟ ببین این رو چون من 1 سال دیرتر اضافه شدم به مجموعه دقیق پاسخش رو نمیدونم، ولی خب میدونم که تو تصمیمات محصولی و بیزنسی که میگیریم مدام این بنچمارک ها، حالا کریگلیست شاید الان نه ولی بنچمارک های دیگه که تو کشورهای دیگه وجود دارن دخیل میشه. اینجوری میشه که ما تغییراتی که میخوایم بدیم باید احتمالاً یک پیوستی داشته باشه، یک توجیهی داشته باشه. پس خیلی بهتره که بتونیم بریم کسب و کارهای دیگه که حالا مشابه دیوار تو ترکیه، تو روسیه، تو استرالیا اینا دارن فعالیت میکنن، اینا رو ببینیم بیاریم. در مورد اون نقطه شروعه چون من خودم نبودم الان احتمالاً دقیق نمیتونم بگم بهت. خیلی هم خوبه. خب شما تو شروع داستان حالا 1 سال به هر حال اومد جلوتر اومده دیگه، آیا سگمنت با یه سگمنتی شروع کردی یا نه گفتی آقا مثلا همه باشه هر آگهی بیاد یا چجوری بود سیستم؟ ببین چون میگیم که ما برای بیزنس مدل باید یه سگمنت خاصی رو انتخاب بکنیم بعد شروع کنیم رو اون پیش ببریم. ایده اولیه به این صورت بود که خب این یادم فکری که پشتش بود، حالا اون بنچمارک ها بود، اینجوری بود که ما بتونیم یک سری آگهی های مثلا
هم خونه ای این آگهی هایی که مربوط به دانشجوها هستش، مثلا این چیزایی که تراکت هایی که به دانشگاه میزنن بابت مثلا اجاره و آره خوابگاه و نمیدونم اینها رو باشه. ولی خب چون که به نوعی شروع کار از تیر ماه بود، تیر 91 بود، عملاً دانشگاه تعطیل بود اون بازه زمانی و به نوعی اون که بخوایم حالا تمرکز باشه روی یک سری آگهی خاص رفت کنار و اینجوری بودیم که یک نگاه هوریزونتالی داشته باشیم و همه این کالاهایی که قابل خرید و فروش یا خدماتی که قابل عرضه هستش رو بتونیم داخل دیوار. پس برای شروع شما اون داستان همخونه اینا رو اون بهش فکر شد ولی هیچ وقت با اون شروع نشد. یعنی وقتی شروع شد با تمام دسته‌بندی ها. و سخت نبود برای جذب آگهی و اینا. شما مثلا حساب کن 10 تا آگهی 20 تا هوریزون داشتی، تو هر کدوم 5 تا آگهی 6 تا آگهی نبود میشه. ببین دقیقاً همین بود دیگه. ما 10 تا دسته‌بندی داشتیم و این 10 تا دسته‌بندی همین الان موجود داره، یعنی زمانی که اونها رو شروع کردیم. ولی خب واقعیت تعدادش کم بود. فکر می‌کنم من زمانی که اضافه شدم به مجموعه سال 92 روزی 50 تا 100 تا آگهی داشتیم. خب الان بیش از 600,000 تا آگهی در روز داره میاد. هر ثانیه یه فکر کنم چند آگهی میاد ثانیه ها داریم. تو پیکامون مثلا شاید 40 تا 50 تا هم داریم. آره. تو تایم های پیکمون. ولی مسئله‌ای که وجود داره اینه که خب این به مرور این اتفاق افتاده. اتفاقا سوالی که خودت پرسیدی اولش که چرا خسته نمیشی، یه بخشی از این خسته نشدنه به خاطر این بود که تو خودت میدیدی که اینجا داره اتفاق میفته، داره مسئله مردم رو حل میکنی، یه بخشی از مسائل مردم و رشدی که داشت اتفاق میافتاد، رشد ارگانیکی که داشت اتفاق میافتاد عملاً به تو این نوید رو میداد که تو داری روی موضوع درستی تمرکز میکنی، مسئله کاربرت رو تونستی شناسایی کنی و داری سعی میکنی که روز به روز بری. یعنی یه چیزی که حداقل خود من رو تو این سالها نمیتونم بگم هیچ وقت خسته نکرد، ولی واقعا هر موقع که خسته میشدم بهش فکر میکردم و یه انرژی میگرفتم، دقیقاً این نمودار تعداد آگهی، تعداد کاربر و فعالیت و ارزشی بود که دیوار داشت برای مردم ایجاد میکرد. واقعا اینجوریه. شعار ببین مثلا شب بخوای واسه خوشحالی که فیدبک خوب میگیریم دیگه. یعنی مثلا تو فرض کن توی مثلا ماشین میشینی یا مثلا میری مسافرت یا توی مسیری که داری میای، مثلا من پریروز داشتم از شرکت میرفتم خونه، اون راننده خودرویی که سوار شده بودم داشت با خانمش صحبت میکرد. برو قیمتو چک کن تو دیوار ببین چه جوریه. بعد باب صاحب خب اینا یه وایب خیلی خوب بهت میده که احتمالاً داری، نه اینکه امروز ما تو جایگاهی باشیم داریم 100% مسائل رو درست حل میکنیم، نه، به هر حال کسب و کار دیوار هم همچنان نیاز به بهبود، بهتر شدن داره. ولی وقتی که این فیدبک ها رو میگیری یه حس خیلی خوبی میگیری و همه اون خستگی از بین میره. بعد شده مثلا بفهمم مدیر عامل دیواری اصلا با بنده خدا گفتی مدیر عامل؟ نه باش صحبت کردم، اتفاقا گفتم قیمت از دیوار میگیری و اینا، گفتش که آره خانمم میخواد 200 بفروشه. گفتم آقا برو ببین قیمت چقدر اینا. نه نگفتم، ترجماً شده نه نبوده کسی بفهم. مثلا احساس میکنم بفهم میگه برو خودت سیاه کن مدیر عامل. ما جوری بوده تا حالا مثلا بگی من مدیر عامل دیوارم کسی باورش نشه یه خودت بوده اینجوری که بوده. مثلا شاید جایی که مثلا میرفتیم حالا پلیس این برون برای که میرفتیم موقع تو مثلا میگفتیم آقا ما فلانی هستیم، طرف هم اینجوری نگاه اینجوری می‌کرد یا تو اصلا اینجا هستی. ولی نه اینجوری نبود که مثلا جایی برم خودشون بشناسن مثلا بگن آقا فلانی. چون زیاد تو رسانه هم نیستی، تو مدیا هم نیستی دیگه، بسته به بازخوری یه موقع‌هایی میاییم. آره مجبور میشیم. دقیقاً. حالا ان شاءالله که اینجا مجبور نشده باشی. نه چون هیچ اجباری نبود، ولی واقعا لطف کردید که اومدید. محبت شما لطف دارید، ممنونم. میخوام یکم تخصصی‌تر رو حوزه پلتفرم‌ها صحبت بکنیم، چون کلی بحث پلتفرم بچه‌ها دارن و اینکه رشد پلتفرم‌ها خیلی سخته. همون نکته که گفتم 10 تا شما پروداکت لاین داشتید و می‌خواستید بحث مرغ و تخم مرغ دیگه، این آگهی دهنده، آگهی گیرنده‌ها که می‌بینه، چی بهش بگید دو تا ساید آگهی بیننده، آگهی دهنده. آگهی بیننده، آگهی دهنده، ساپلای دیمند. آره دقیقاً. اینو چجوری تونستید تو هر مرحله تو هر دسته ایجادش بکنید؟ مثلا شما حساب کنید من ملک الان واقعا شما یکی از بازیگرای اصلی توی ماشین دست دو بازیگر اصلی دیگه کجا بازیگر هستید؟ مثلا فکر کنم سنتی هم گرفتی تقریبا دیگه. تنها بیزینس آنلاینی هستی که تو سنتی اینقدر رسته کرده.
ببین آره، ولی همچنان نمیتونیم بگیم که سنتی رو گرفتیم. همون تو خودرو اینا هم الان یه سگمنت خیلی بزرگی همچنان دست سنتی و آشنا و این موارد هستش. تو هر کدوم از این دسته های متفاوته. یعنی ما خب مثال مثلا یکی دو تا شد بگی که آقا من اینو اینجوری از اول اینجوری بودش، یکی رشدش دادم. ببین آره، من بخوام بهت بگم ما خب چند سال ابتدایی اینجوری بود که یک تمرکز هوریزونتالی داشتیم. یعنی خب داشت تازه دیوار رشد شروع کرده بود، داشت رشد میکرد، رشداش هم زیاد بود به نسبت اخیر و حالا به نوعی به هر حال ابتدای فعالیت دیوار بود. اتفاقی که افتاد این بود که خب اون موقع تمرکز هوریزونتالی داشتیم تو همه دسته ها، سعی میکردیم که این محصوله رو متناسب با اون نیاز کاربره برسونیم. یه جایی عقب میافتادیم یعنی یه جایی نمیتونستیم اصلا این رو مچ بکنیم. ولی از سال 97 یه مقدار تخصصی تر رفتیم رو دسته‌بندی ها نشستیم. یعنی دقیقاً بعد اگه زودتر انجام میشد فکر کنم زودتر. ببین نمیشه شما نمیتونید 10 تا رو یه دفعه بزرگ کنی با. خب ببین آره درسته، ولی خب تو ریسورس هم نداری که بخوای تخصصی بشینی. یعنی تو یک جایی نمیتونستی که بشینی رو 10 تا دسته‌بندی تخصصی بری. حتی ما 97 دو تا میرفتی رو 97 به بعدم ما یکی یکی شروع کردیم. خدا خیر امکان اینو نداره. ولی از بجای 97 و 92 این کار میکردید به خدا رشد بالاتر. حالا من واقعا در جایگاه این بمونه. ببین آره، ولی خب میدونید قضیه اینه که اونجا تو باید من چیزت هم در نظر بگیری، منابعت هم در نظر بگیری. یعنی واقعا تو هر مرحله از رشد تو سری گرفتاری‌های دیگه هم داری. جدای از این که میخوای ساپلای و دیمند رو بیاری، مسائل زیرساختی خودت داری، مسائل اسکیل کردن کسب و کار تو داری، موضوع منابع انسانی تو داری که اینها هم همه میاد تاثیر میذاره که یهو نمیتونی بشینی بری مثلا به تمام اینها رو حل بکنی. باید اولویت بندی کنیم. مثلا شروع می‌کردیم، مثلا یه سال میگفتیم خب آقا امسال ما مثلا می‌خوایم این کارو بکنیم. میدونستیم که مسائل دیگه هم داریم ولی خب ریسورسی نبود که بتونیم بذاریم برای یعنی یه ذره باید اینا رو با هم پس بر اساس ریسورس. سال 97 شما گفتید روی دسته‌بندی تمرکز کنم. بله. رو چی تمرکز کردید؟ خودرو بود. با چه کار کردید؟ توی وهله اول رفتیم دیدیم که دسته‌بندی هامون، یعنی دسته‌بندی خود خودرو سری فیلدهای رو نیاز داره، یک سری برند مدل ها رو نداشت. شرایط سرچ و جستجوی برند مدل ها، مچ کردن آگهی جستجو کننده به آگهی دهنده، اینها همه با هم یک سری مسائل داشت که فقط رو خود خودرو تمرکز کرد. با که بیشتر محصولیه. الان رو بازارش چیکار کردید؟ یعنی ببین من آگهی دهنده مثلا بیاد مثلا 1000 تا آگهی داشته باشی، به ازای این 1000 تا آگهی چند تا آگهی بیننده بعد داشته باشی که تا بتونی اون کانورت خوب بگیری که اون آدم بتونه به اون نتیجهش برسه. ببین تو هر دسته این چیزی که تو داری میگی متفاوت. میدونم داره خود رو داره. توی دسته خود رو واقعیت قضیه این بود که ما اونجا اینجوری بودیم که خب باید میتونستیم سهم بازارمون رو بیشتر بکنیم. سهم بازار از فروش خودرو اقتصادی و خودروهای لاکچری. مسئله که وجود داشت این بود که خب تا یه حد خوبی خودروهای اقتصادی در دیوار داشت معامله میشد اونجا متناسب بالا مدل کاری خود دیوار، ولی خب ما باید میرفتیم که این سهم بازار آنلاین رو افزایش میدادیم. حالا یه بخشیش از آفلاین، یه بخشیش از سرویس بهتر تو محصول که بتونه از سایر رقبا بگیری. یعنی این که حالا میگی مسئله محصولی، اتفاقا من به نظرم اونجا اینو اینجوری میبینم که تمرکز رو محصوله میتونه باعث بشه که تو سهم بازار رو بیاری. سهم بازار یه بخشی از آفلاین بعد برداری بیاری، یه بخشی هم از احتمالاً سایر رقبایی که دارن این کار رو انجام میدن بتونی بیاری اینا رو کانورت بکنی تو پلتفرم برسن. چیزی که وجود داره اینه که زنگخور. یعنی ببین ما احتمالاً که نه شما شاخص از زنگخوره نه دیگه دقیقاً زنگخور. یعنی اتفاقی وجود ما اصلا کار اصلیمون تولید لیده. دقیقاً. یعنی باید ببینیم که متناسب آگهی دهنده باید چه آگهی رو بذارد، با چه مشخصات، با چه ویژگی که بتوانه آگهی بیننده راحت تر به این برسه و عملا شانس موفقیت آگهی بیننده رو چجوری اضافه کرد؟ ببین مثلا من اگر بیام مثلا به من آگهی دهنده بیام بذارم سال 96 97 داریم صحبت می‌کنم الان که نه. مثلا اینو من گذاشتم یک هفته 2 روز 3 روز 2 تا تماس بیشتر نگرفتم با من، اون دیگه دیوار رو باش کار نمی‌کنم. اینجوری نبوده دیگه. اون موقع ارگانیک یه جوری شد دیگه. آره ببین دقیقاً همین نقطه اصلا 5 سال بعد می بود که ارگانیکی این اتفاق میفته. آره دیگه، یعنی واقعیت قضیه اینه که ما الان مثلا نمودار رشدمون و اینها رو نگاه بکنیم، مثلا از نظر تعداد آگهی شاید تو بگی آقا 50 تا 100 تا در روز چجوری شد 600,000 یه شبه شد رفتی تبلیغات کردی اینا. نه، واقعیت قضیه من امروز میخوام بگم اصلا این
کاملا یک مسیر ارگانیکی داشت. شاید ما اولین تبلیغاتمون فکر کنم سال 97 بود، یعنی یک کمپین خوب تبلیغاتی که رفتیم 97 تو جام جهانی بود که یعنی تا قبل از اون قدری کمپین‌های عجیب غریب تبلیغاتی نداشتیم. و ببین تصور اینه که خب اون تبلیغات و بازاریابی سرعت رسیدن به موفقیت رو بیشتر میکنه، ولی الزاماً محصوله که حرف اولو میزنه. اگه نتونی اونو آره یعنی محصول جواب اگه خودش بتونه اون نیازو برآورده بکنه، خودش ارگانیک رشد میکنه و میره جلو. ببین بحث اصلی اینه که شما محصول بتونه ارزش پیشنهادی رو دلیور بکنه دیگه. مثلا ببین شما همون زنگخوره، اگر من آگهی بذارم زنگخور خوب نداشته باشه دیگه نمیام دیوار، اونورم آگهی بیننده اگه 2 بار از شما بخره و از طریق شما بخره ولی نتیجه نگیره به دردش نخوره دیگه نمیاد. پس این یعنی که ارزش رو محصول بتونه خوب دیوار چه بتونه دقیقاً ببین چسبندگی آگهی دهنده و آگهی بیننده رو بتونه بره بالا. حالا هم باید بتونه شاخص‌های خوبی برای ثبت آگهی بذاره، سهولت در ثبت آگهی، راحتی در ثبت آگهی، اینی که تو بتونی بیای. من یادمه یه زمانی ما حتی فردی رو داشتیم که مثلا خودروی آزرا رو با دالزال می‌نوشت، ولی ما اینجوری بودیم که این پلتفرم باید بتونه همه آدم‌ها رو با هر سطح سوادی، با هر سطح اجتماعی، با هر سطح به نوعی اخلاقی که آدم‌ها دارن بیاره و اینجا پذیراشون باشه تا وقتی که آسیبی به بقیه نزدن. ولی اینها رو اینجوری بودیم که خب به نظر من سهولت در آگهی دهنده، یعنی سهولتی که برای آگهی دهنده وجود داشت، شرایطی که اونجا امروز هم نمیگیم تو نقطه ایدئالی ما، ولی خب این به مرور بهتر شد، تونستش که کاربر رو جذب بکنه که بتونه مثلا یک آگهی رو خیلی راحت عکس بگیره بذاره. مسئله عکس خودش موضوع مهمی میدونم. الان ما حتما در موردش صحبت می‌کنیم چون من تو یکی از رویدادهای شما افتخار داشتم در خدمتتون باشم. این که برای که شما ایده های استارتاپی رو پیگیری که اسمش رو یادم رفت ولی برای جوانه بود. آره جوانه. که یه سری بیزینس ها رو بگیرید که بتونه رو ولیو چین شما سوار شه و اینا سرمایه گذاری کنید. خیلی کار جذابیه که در موردش حتما صحبت خواهیم کرد. اما پس این ور شما محصولتون تونست اون ارزش پیشنهادی رو کامل دلیور کنه. اشتباه نشه دوستان که آقا محصولشون محصول های تکی یا محصول عجیب غریب بود. این که ارزش رو تونسته خوب دلیور بکنه. این اصل داستانه. وقتی تمرکز روی محصول صحبتشو میکنیم یعنی این هستش. خب بخش اول صحبتامو چه زود گذشت است. خدای از زود عجال سریع جمع کردیم. آره سریع کلی چیز گفتیم. مرسی ازتون. فعلا بریم یه استراحت کنیم و برگرد. میخوام اسپانسر نفیگویت رو بهتون معرفی بکنم. مرکز نوآوری ایران زمین که زیر نظر بانک ایران زمین فعالیت میکنه. از سال 98 کارش رو شروع کرده با حمایت از استارتاپ های حوزه فینتک، بیگ دیتا، هوش مصنوعی، بلاک چین و تجارت الکترونیک. مزیت اصلی مرکز نوآوری ایران زمین اینه که شما میتونید دسترسی خوب داشته باشید به شبکه همکاران بانک ایران زمین که خودش نکته خیلی مهم میشه. همچنین دسترسی به بانکداری باز ایران زمین که خیلی شما رو کمک میکنه توی تسهیل کاری که میخواید انجام بدید. خدماتی که مرکز نوآوری ایران زمین بهتون میده خدماتی مثل فضای کار اشتراکی، اون حمایت مالی که بهتون انجام میده، مشاوره تخصصی که بهتون میده، منتورای تخصصی و متخصص حوزه خودتون رو در اختیارتون قرار میده. اون شبکه سرمایه‌گذاران و ارتباطی با سرمایه‌گذاران فراهم میشه و اون بحث تیم سازی و شبکه آدم‌های متخصصی که براتون فراهم میکنه نکته های اهمیتی هستش. همچنین از زیرساخت‌ها و بانکداری باز خود ایران زمین هم میتونید استفاده کنید برای توسعه بیزنست. پس اگر دوست داشتید برای اطلاعات بیشتر وارد این سایتشون بشید و دنبالشون کنید. مرسی. سلام، امیدوارم که بخش اول به درتون خورده باشه. از اسپانسر محترم مرکز نوآوری ایران زمینم بسیار تشکر می‌کنیم. محیط ضبط و تیم ضبط هم در اختیار ما قرار دادن. خب در بخش قبلی گفتی که ما هنوز جا داریم بازار سنتی رو بگیریم، مخصوصا توی یه سری از کجاها گرفتی؟ کدوم پروداکت لاین گرفتی؟ ببین خب متفاوته تو دسته‌های مختلفمون. مثلا توی خودرو خب شما درصد 35% همچنان سگمنتش دست آشناست، آشنا و فامیل و اینها به واسطه حالا
منم یه هفته 2 هفته است میخوام ماشین بخرم، درستایی پیدا نمیکنم. باید آشنا پیدا کنی. همون آشنا نداره چه کار کنه، آشنا نداره چه. ولی خب واقعیت قضیه اینه که همچنان توی خودرو بحث اعتماد و امنیت موضوع مهمیه. حالا ما سعی کردیم به واسطه کارنامه تا یه بخشی اینها رو حل بکنیم که توی معاملات بالا بردن امنیت و اعتماد. خرید خودرو دیگه یه کار سرمایه‌ایه. با یه پیش‌فرض میریم خود ماشین بخریم که انگار آقا این قرار خراب بشه. آره. و همون دیگه، یعنی میخوام بگم خرید خودرو یا خرید خونه اینا کار راحتی نیست، مخصوصا الان که اینا واقعا دیگه کالای سرمایه‌ای شده. حالا خودرو هم مسکن که بود، خودرو هم شده دیگه متاسفانه. والا با همین فرمون گوشی هم میشه، گوشی هم الان شده دیگه شده. بعد مسئله‌ای که وجود داشتیم بود که خب تو هر دسته‌بندی متفاوته. یعنی ما تو هر دسته‌بندی سهممون، حالا سهم بازار آنلاینمون و سهم آفلاینمون متفاوته. تو هر دسته‌بندی هم خودش ریزانگیش تفاوت داره. مثلا شما در خودرو خب این عدد سگمنت آشناه بزرگه، توی مسکن خب معنی نداره، یعنی آشنا و اینا خیلی نیست، بیشتر مدله. یعنی میخوام بگم که بازار سنتیه که یه بخشیش هنوز کانورت نشده به آنلاین، اونجا تو هر دسته‌بندی پلیرهای مختلفی داره. توی مسکن حالا خود بحث‌های سنتی خودشون هستش، توی خودرو آشناه، توی دسته‌بندی‌های کالایی خب باز یه مقدار اینا متفاوت تره. بحث اعتمادم خیلی مهمه. ما توی 1-2 سال خیلی روی بحث بالا بردن اعتماد پلتفرم کار کردیم، هنوز هم داریم کار میکنیم. یعنی امروز هم توی نقطه نیستیم که بگیم که نه اینجا حتما امن، اعتماد رو بردیم بالا، ولی داریم سعی میکنیم که بتونیم حالا با ابزارهایی که داریم یه بخشی این اعتماد رو ایجاد بکنیم. آره این که همون گفتی که اون 20 آشناها، اون 20-30-40% که گفتی، اونو چطور تونستید به تا حالا کمش بکنید؟ ببین چه ارزش پیشنهادی دادید وادمو؟ اتفاقی که افتاده اینه که من احساس میکنم همون بحث این که تو بتوانی خودرو رو همونجوری که خودت گفتی، تو پیش‌فرضت اینه که این خودرو قرار بندازم خب باید بتونی این پیش‌فرض رو یه مقدار کمرنگ بکنی. نمیشه که آخرش اونایی هم که می‌نویسن با تشکر از تیم محترم دیوار، اونا 100% خراب. نه میتونی اعتماد بذاری توش، بدونی کجا ایجاد کنی. از اینجا که تو بتونی خودرو رو ببری برای کارشناسی، کارنامه‌ای بذاری اونجا. اینجا این بحث کارنامه رو دارم. من کارنامه رو رفتم گرفتم، اوکی بود، تاش فهمیدیم چیز موتور روغن‌سوزی داره. نه تضمین میکنه کارنامه. نه ما زنگ بهش زدیم گفتن که ما فقط چیزو بحث ظاهری و اینا رو اتفاقا من فنی رو ندارم، شاید جدید اضافه کنم. من خودم 6 ماه پیش می‌خواستم ماشین بگیرم، یه ماشینی دیدم 27000 تا کار کرده بود. خیلی برام عجیب بود. اصلا اومد و خود منم نگفتم من دیوارم، یعنی من آگهیه رو خیلی درخواست کارشناسی دادم روش، خودم هزینه‌شو پرداخت کردم. اپراتور نمیدونست شما؟ نمیدونست دیگه. نه رفت تو نمایشگاه و ماشین رو دید و زنگ زد به من، گفت بابا این ماشین یاتاقان زده. ماشین 27000 تایی. و میخوام بگم که صحبت من مال 6 ماه پیشه. الان به طور کلی هم میتونن سلامت بدنه، هم سلامت فنی و اینها. خب یه بخشی از اون عدم اعتماده اصلا شما ببینید خب چرا توی سگمنت آشنا معامله اتفاق میفته؟ چون طرف مطمئنه، میگه آقا این ماشین اینجوریه دست آقای فلانی بوده که مثلا بعدا هم میتونم خراب شد بخیر شد. دقیقاً اینجا نیاز داره که تو بتوانی این اعتماده رو ایجاد بکنی و عملا شفافیت رو ببری بالا که اون آدم ها هم بتونن بیان بپذیرن که آقا من برم یه ماشین از غریبه بخرم، با اینکه کارنامه رو میبرم اونجا حالا و کارشناسی میکنه، بهم یه کلیاتی میگه و اون آقا، یعنی من حتی بیانیه نمایشگاهم داده بودم، یادم خودم و اینجوری بودم که آقا طرف گفت آقا میره اینا، گفتم اوکی این مثلا این بیانیه هم داشته باش، بعد میایم برای معامله. ولی اومد گفت آقا، چون خیلی عجیب بود قیمت، یعنی 27000 تا کار کرد، ماشین خیلی تمیز بود. بعد گفت آقا نه این من از روغنش دارم میبینم که این یاتاقان زده، یه اصطلاح فنی هم گفت. و زنگ که زدم به نمایشگاه این رو گفتم، گفت آقا آره دیگه حالا اشکال که نداره، این آقا ماشین 27000 تا کار که نباید یاتاقان معلوم نیست چیکار کرد، یا دیاگ هم زده احتمالاً شاید بیشتر هم بوده. آره یعنی خود یعنی کارشناس بهم گفت و آخرش هم بهش گفتم اگر چون من اون 10 تومن هم داده بودم نمیتونستم برام بگیرم، اون گرفتاری داشت. بعد گفتم اگه تو جای من بودی می‌خریدی یا نه؟ گفت نه نمی‌خریدم.
یعنی به عنوان یه کاربر عادی بودم و کاملا اصلا نگفتم که خودم فلانیم و اینا، یعنی خودت هم نرفته کارشناس فرستاد؟ کارشناس سفاره، یعنی کارشناس هماهنگ میکنه، میره تو نمایشگاه ماشین رو میبینه و مثلا این اعتماده رو میبره. اینجوری به نظر من به یه بخش خیلی زیادی از اون بحث اعتماد بشه این کانورت شدن به مرور زمان. اتفاقا هدف خوبیه. میخواید این بحث خرید راحت، یعنی خرید آگاهانه، اینا رو دلیور کنین، ارزشی که میخواید دلیور کنین. اومدی کارنامه رو اضافه کردی، درسته؟ کارنامه ولی 600,000 تومان داری میگیری. آیا برای دلیور کردن این ارزش 600,000 تومان میدن آدمو یا نه؟ اصلا شاید بهتر نبود اینو مثلا رایگان میدادی ولی از جای دیگه پول میگرفتی؟ ببینین از بیزنسی دارم. آره، برای یه بخش‌هایی میشه این کارو کرد. مثلا شما سرویس احراز هویت میخوای بیاری، باریکه. خب شما ما همین الان داریم همه آگهی گزارش شخصی رو دیوار احراز هویت میشه مسامان شاهکار، پولش هم داریم خودمون میدیم. اینجا اونجاییه که توان گوشی با شماره موبایل، بله، موبایل و کد ملی رو باید تطبیق بده. کد ملی وارد می‌کنیم موقع کد ملی رو API گرفتیم ازشون، کد ملی رو میزنه، موبایل هم میزنه، اینا باید تطبیق داشته باشه. اگه تطبیق داشته باشه امکان ثبت نداره. خب این چنین سرویسی که میتونه باز امنیت معامله رو ببره بالا، سرویسی که خب دولت داره میده، خب میتونه بیاد بگه آقا من تو اینجا در جهت توسعه اقتصاد دیجیتال، در جهت این برنامه‌ها میخوام این کارو بکنم. از این سرویس‌ها خیلی داریم. یعنی من بخوام به تو دسته‌بندی مختلف دیوار بگم، تو هر دسته‌بندی حداقل 5 تا 6 سرویسی داریم که متولیش حالا دولت و حاکمیت و میتونه اون رو در اختیار کسب و کار بذاره، حالا با مبلغ کمتر یا با اصلا به صورت رایگان، که عملاً چی بشه؟ باعث بشه که این رشد اقتصاد دیجیتال شه دیگه. چون وقتی شما اعتماد اینجا بری بالاتر که بخواد که همون دیگه این اتفاق. ما اصلا یه جایی از اینا میگیم آقا اینا پولی به ما بدید، نمیدن. بله. حتی حاضرین پول هم بابت یک سری از این سرویس ها پرداخت بکنیم ولی هنوز تازه API بدن، نمیخواد اطلاعات بگیریم. آره دیگه، هم به صورت API وب سرویس ما بدن و بتونیم اینا رو بگیریم. ولی در مورد اون مبلغه، خب اونجا هم بالاخره قضیه اینه که کسب و کاره باید بچرخه، یعنی نمیشه که کاریش کرد. خب من میخوام بگم یه جاهای ما یه سری انجام نمیگیرن دیگه. آره، به خاطر پولش. من دیدم به خاطر 100,000 تومان انجام نمیده. مثلا خود سایت خودم به خاطر 100,000 تومان پول نمیده، مثلا یه کار نمیکنه، بعداً ضرر چند میلیونی میکنه. ولی 600,000 تومان که الان تو این شرایط اقتصاد، آره میدونی قضیه اینجوریه که تو یه جایی میتونی اون هزینه رو برداری، خودت برداری، یعنی پلتفرم برداری برای اینکه معامله امنی اتفاق بیفته، کاربر تجربه خوبی داشته باشه. اینجا یه جایی خب نمیتونی، چون انقدر هزینه و جزئیات و اینها داره، نمیتونی برداری و اولا امکان پذیر نیست اونجا. بسیار. پس البته کم قیمتش هم مناسبه، زیاد هم نیست. بر اساس برند مدل قیمتاش، یعنی بر اساس هر برند مدلی که میاد تو پیچیدگی داره. ببین شما اینها 600,000 تومان بر مدلای که ایران بیش از 435 نقطه رو الان نمیدونم و من چیزی که یادمه مثلا شاید 6 7 ماه پیش بررسی میکردن. وقتی که مثلا شما میخوای یک خودرویی که مثلا 10 تا آپشن داره رو بررسی بکنی، خب زمان بیشتری داری میذاری، پیچیدگی بیشتری داره، تعهد بیشتری داره ایجاد میکنه برات و خب عملاً این تغییر قیمت بر اساس برند مدل به خاطر اینه که خب اون خودرو واقعا کار بیشتری میگیره، موضوع کارشناسیش، موضوع چکاپ فنیش و بقیه موضوعات. بسیار اوکی، متوجه شدم. خیلی هم خوب، خیلی خوب. بحث من جدیدن اون زمانی فکر کنم خیلی تو چش شدی و برد خود اشکان آرمنده‌ای اومد تو که افتاد زندان، تا در زندان رفت. چی شد؟ داره کلاه چالش قضایی و حقوقی داستان چجوریه؟ ببین مسئله پلتفرم و مسئولیت پلتفرم، این که در یک پلتفرم کاربر محور کاربر تا کجا مسئوله، پلتفرم کجا مسئوله، اینها موضوعاتیه که خب قوانین داره ولی خب قوانینش توی کشور هم قدیمیه، هم متناسب با این پیشرفت‌ها و این اتفاقا نیفتاده. همواره این خلأ دانشی وجود داره برای افرادی که دارن توی حالا بخش‌های قضایی، چه مقام قضایی چه ضابط قضایی که پلیس هستش، دارن پرونده ها رو بررسی میکنن و عملا این باعث میشه که خب یه جایی تصمیماتی بگیرن که این مسائل رو پیش بیاد. اون موقع هم یک سری آگهی هایی بود که حالا گذاشته شده بود، از آگهی چاقو بود فکر میکنم تو پرونده ما که مثلا چاقو دارن میفروشن، چاقو زنجان، صنعت دیگه، یه صنعت چاقو سازی داریم. و یه سری آگهی‌های مثلا لباس بود، آگهی ماساژ بود، این بر اون بر همه این آگهی‌ها بود و واضح بود که خب پرونده شکل گرفت. داستان کفش بود
کفش هم بود داره، یعنی میخوام بگم اون کفش هم هست. به هر حال ببین پلتفرم کاربر محور عملا نمیتونه این ماشاءالله نوآوری هم دارن یه سری. آره یعنی دقیقاً اینجوریه که شما هی داره این اصطلاحات و این موضوعات تغییر میکنه و یه جایی ما عقب میافتیم. چطوری باید اینو مدیریت کنی شما دیگه؟ بر اساس حالا معمولا بر اساس حالا بازخوردایی که تو سوشال مدیا میاد و بر اساس اتفاقاتی که میاد و خب رصد و پایش که خودمون هم داریم میکنیم دیگه. مثلا یه سری کلید واژه ها، یک سری آگهی هایی رو دارن، یک تعداد مشخص دارن. مثلا این تعدادش اگر تغییر کنه، مثلا اون بحث چرخ خیاطی که اتفاق افتاد، مثلا یهو تعدادش فکر کنم توی یه روز بعد از اون اتفاقات مثلا 15 برابر شد، 10 الی 15 برابر شد. خب این با این تغییره به ما نشون میده که داره اونجا اتفاقی میفته و یه محتوایی داره، یک موضوعی پیش میاد. مسئله قضایی هم پیرو همین بود. خب پرونده تشکیل شد، به نوعی رفت تو دادسرا، ما نتونستیم رأی بگیریم. 3 ماه و 1 روز حکم زندان داد دادگاه اول، دادگاه ارشاد. تو تجدید نظرم رفتیم تایید کردیم رو که 3 ماه و 1 روز بود. حالا مسئله کجا بود؟ مسئله این بود که ظاهراً این پلیس یه سری از این آگهی‌ها رو رصد کرده بوده که در فضای فیزیکی این آگهی‌ها داشته یه سری اتفاقات میافتاده. مثلا یه مرکز بهداشتی بوده، یه سالونی بوده، داشته خدمات زیبایی میداده. حالا اونجا یک سری موضوعات رو احتمالاً رعایت نکرده، ما هم نمیدونستیم و ما رو مسئول آنچه که در فضای فیزیکی اتفاق افتاده بود کرده بودن. یعنی ما که جرم کرد. بله دقیقاً بحث این رو گذاشته بودن که بحث اشاعه فحشا و فساد بوده. عنوان اتهامیش اشاعه فحشا و فساد بود. خب ما تجدید نظرمون هم که رأی نگرفت دیگه عملاً ورود بودیم. حالا تو این پرونده من خودم فکر کنم 7 ساعت هم بازداشت بودم تو پلیس امنیت اخلاقی سال 98. اونجا بود که گفته چه غلطی کردم یا نه هنوز زوده؟ نه هنوز نفهمیده بودم چی شده. یعنی اینجوری بود که ما رفتیم اونجا و بعد به نوعی حالا صحبت شد و یهو گفتن آقا اینجا مثلا اینجوریه، شما اگر که دسترسی اطلاعات کاربران و اینا، گفتم آقا اینا همش قانون داره. یعنی شما اگه مثلا میخوای یک استعلام قضایی از من بکنی و دستور قضایی بیاری، دستور قضایی محدوده، یک جرمی اتفاق میفته دستور قضایی میخوای برو بابا. آره اون اگه اینجوری برو. گفتیم خب باشه ما میریم. رفتیم 5 فکر کنم 6 7 ساعت بازداشت بودم. بعد بیشتر شد فکر از تقریبا مثلا 2 ظهر اینا بودیم تا 1 و 2 شب که اومدم بیرون دیگه. بعد به شرط اینکه فرداش خودمون من اونجا بهش میگفتم آقا ما که جا و مکانمون معلومه، یعنی شما به هر حال بازداشت کردن ما خیلی چیزا، شما میگی فردا صبح بیا دادگاه، خب ما میایم دیگه. هر کی نمیریم که اگه درم بریم بعد بریم تو شرکتمون بشینیم. یه ذره این مسائل بود ولی خب رفتیم به نوعی. خب بعدش تونستیم حالا هم یه تغییراتی اتفاق بیفته، بحث مسئولیت و اظهار نظرهایی که تو این پرونده شده اینا، در نهایت تونستیم اعاده دادرسی ثبت بکنیم. 2-3 بار اعاده دادرسیمون رد شد تا در نهایت دوباره پرونده اومد رفت یه جا به اجرا احکام هم رسید. یعنی SMS اومد که شما 10 روز آینده بیا خودتو معرفی کن برای زندان و همزمان پرونده صبح 58 مجدد بررسی شد و 58 تجدید نظر و خب دوباره یکی از این اعاده دادرسیامون قبول شد. یعنی یکی بالاخره فهمید که این داستان چجوریه و اینا کجا. دیگه رفتیم دادگاه و به هر حال نهایتا بعد از 3 سال فکر میکنم ختم به خیر شد و حکم براءت. باز خدا شد. باز از این بکنم داشته باشید. ببین داریم واقعیت قضیه همچنان مسائل قضایی و مسئولیت این موضوع، یعنی مسئولیت ارتکاب جرم. اگر جرمی اتفاق بیفته تو این پرونده ما که اصلا جرمی نبود، یعنی مثلا هفته بود یه جایی اتفاقی بود، اینا همچنان هست. مثلا ما داریم مثلا از یه پلیسی توی شهرستان مثلا احضاریه میزنه، ما میریم یه مقدار الان میره آره دیگه خودمون باید بریم. من خودم میرم. در حال حاضر یه مقدار بهتر شده. مثلا شاید سال 96 7 8 اینا خیلی بود. مثلا شاید هفته‌ای بخوام بگم مثلا 2 تا 3 تا دادگاه ما داشتیم. کارت فقط بود بگم. آره دیگه یعنی مثلا بعد میرفتی به این دادگاه به اون باشگاه این منو برسید. یه مقدار احساس میکنم این بلوغ دانشی قضات و به نوعی افراد تصمیم گیر توی این موضوع تغییر کرده و عملا شرایط بهتر شده. ولی خب به نظر من احساس میکنم همچنان موضوع پلتفرم، مسئولیت های پلتفرم که کجایی من مقصره کجا مقصر نیستم همچنان چیکار بکنم.
ببین باید قانونگذار یه برنامه درست بشینه بره ببینه تمام دنیا چیکار کردن. مثلا حد شده است. ما هم اینطوریه، مثلا میاد وبینار برگزار میکنه، میگه چرا اون تو چی نه اون نه مهم نیست، مثلا یه سری لید میگیره دیگه، فرداش بحث کلاهبرداری میشه، ایکس میشه، میگه آقا تو چیز کردی، آقا به من چه، من چیکارم اصلا همین وسط. میدونی من احساس کنم قانونی که وجود داره قانون تفسیر پذیری هست و متولی واحد نداره. بعد شما به هر حال بگی آقا این پلتفرم نسبت به این موضوع مسئول، منم صاحبشم دیگه، اتفاقات دیگه ای نخواد بیفته. خب این وریفیکیشن ابتدایی کمک کرده یا نه؟ شماره یک وریفیکیشن به ما قبلا که OTP میفرستادیم، ولی خب OTP فایده نداشت اونقدر. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه سیم کارت بینام بود، بی هویت بود، جعلی بود. اینی که شروع کردیم الان کد ملی رو از تقریبا دیماه اجباری که حتی طی بازی 6 ماهه توی یه سری دستا یا نه تمام دسته‌بندیامون اگر شما بخوای آگهی شخصی ثبت بکنی، یعنی آگهی کسب و کاری که خب میتونن پنل استفاده کنن یا بقیه، آگهی شخصی ثبت کنی باید حتما وریفای بکنی. از دی پارسال آره اجباری شده، تاثیر داشته توی این بحث، ولی خب میگم همچنان چون تازه شروع کردیم این موضوع رو داریم رصد پایش میکنیم. که دیدید که کمتر شده یا نه؟ ببین چی کمتر شده؟ همین دعاوی حقوقی و قضایی و مثلا تماس کلاهبرداری. آره گرفتیم، یعنی یه سری ریسرچ کردیم و اثر این رو توی بحث کلاهبرداری و تو بحث مزاحمت داریم میبینیم این رو. ولی خب اینی که بگی به دعاوی حقوقی رسیده یه ذره زوده الان قضاوتش، ولی به طور کلی با کاربرامون وقتی ارتباط گرفتیم و ریسرچ کردیم یه سری بازخوردهای مثبتی داریم میبینیم در مورد این موضوع. که من یادم تو شما تو اون رویداد بحث پردازش بحث چت باکس و اینا هم داشتید، اونا به نتیجه رسید؟ ببین الان نرسیده، امسال اتفاقا یک تیمی داریم، تیم پلتفرمه، قراره که این پلتفرم از پلتفرم 2 سویه به 3 سویه تبدیل کنه. یعنی ما حالا میخوایم که بتونیم تو گام‌های بعدی معامله هم به مردم کمک بکنیم، ولی خودمون این کمک رو نکنیم از طریق پرووایدرهای یعنی افرادی که مثلا به فرض مثال شما میخواین مبل خریداری بکنید، مبل رو اینجا دیدی توی قدم‌های بعدی معامله یک سری گرفتاری‌های وجود داره، شرکت‌ها و افراد دیگه وجود دارن که به این فکر کردن و مسئله رو حل کردن، به جای که ما الان بشینیم بهش مثل کارنامه. دقیقاً مشابه کارنامه بتونیم بیاریم وارد بکنیم و عملاً پلتفرم رو بتونیم جوری توسعه بدیم که تو گام‌های بعدی معامله هم بتونیم به مردم کمک کنیم. البته تو اون چیزایی دیدم و فکر کنم محرمانه باشه، زیاد صحبت نکنه در موردش بهتره، ولی چیز مثلا تو حوزه گردشگری و اقامت‌ها اینا هم دارید یه کارایی میکنید. ببین تو گردشگری و اقامت در حال حاضر یکی دو تا پارتنرشیپ با یکی دو تا مجموعه‌های دیگه بردیم جلو، تست شد. میگم اصلا این سیاست تو همه دسته هاست. یعنی این نیست که فقط شما بگی یک جا، مثلا شما توی دسته گردشگری میخوای این کارو بکنی که بتونی پرووایدرهای بیرونی رو بیاری، اعتماد رو ببری بالا، توی خدمات همینطور، تو استخدام، یعنی میخوایم که عملا هر جایی که کسی میتونه یه جای این زنجیره معامله خلق ارزش بکنه بیاد تو دیوار و سرویس بده. یه انتقادی که به شما هست اینه که شما دارید حباب سازی تو قیمت تو دسته‌های مختلف ایجاد. قیمت خودرو رو شما تعیین می‌کنی، قیمت خونه رو شما تعیین می‌کنی، درسته؟ آخه ما که خونه و خودرو نداریم که، ولی شما مثلا اون بحث منصفانه و چه اون قیمت گذاری که گذاشتی منطقیه، ولی اینکه مثلا شما دارید مثلا یه خونه یا یه بخشی یا یه ماشین شما دارید قیمتش رو میبرید، شما نوعی ها درسته، میگم شما اون از طریق شما دارن این کار انجام. اولین سوالی که باید از افرادی که این نقد رو میکنن بپرسید اینه که دیوار چه منفعتی از بالا رفتن قیمت داره. شما در کف بازار دارید در مورد صحبت، اونا هیچ فکری نمیکنن. خب همین میگن دیوار داره پولش رو پارو میکنه و فهم. نه آخه پول ما که متناسب با قیمت میفهمم این اتفاق نمیفته. و مسئله که وجود داره اینه که خب ببین بحث قیمت خیلی پیچیدگی داره. قیمت هر کال شما شاید الان میگی خودرو مسکن، قیمت خودرو مسکن یه مقدار پیچیدگیش حداقل یه خود حل شده. یعنی مثلا شما قیمت این لیوانو کی میتونه بگه چقدره؟ الان کی میتونه قیمت رو بذاره روی مسئله که وجود داره؟ ما به عنوان پلتفرم نه مسئولیت قانونیشو داریم در مورد قیمت بخوایم ورود بکنیم، نه
ابزارش رو داریم. یعنی شما یه جایی میگی آقا اوکی تو مسئول قیمت این لیوانه، اینم ابزارشه. مثلا این لیوانایی که در 1 ماه گذشته معامله شده در کشور تو این رنج بوده، شما بیا مثلا این کارو بکن. تو بحث خودرو که اشاره کردیم ما تونستیم برسیم به این موضوع، تازه کسی به ما نداد. سال 98 بعد ما مجبور شدیم نه رفتیم از طریق 3 تا منبع، مراکز تعویض پلاک نفر مستقر کردیم، قیمت صفر که خود کارخونه میده و قیمت معامله که نمایشگاهایی که به نوعی تو دیوار دارن پنل دارن، از طریق اینا تونستیم بر اساس برند مدل تیپ یه قیمتی در بیاریم. تازه اون قیمت پیشنهادیه، یعنی اصلا قیمت واقعیت از اینه که طرف پیشنهاد بده، ما اصلا قیمت معامله رو نمیدونیم چیه که بتونیم تازه بر اساس اون بیایم. شاید اون کف به نوعی بازاری که گفتیم میگه آقا شما قیمت رو میبینید دیگه، خب بیاین مثلا مدیریتش کنید. این قیمت پیشنهادی کاربره، ما قیمت معامله رو اطلاع نداریم. این مدیریت بازار وظیفه نیست اصلا نیست. من میگم اصلا نه وظیفه‌مونه نه ابزارش رو داریم. یه جایی هم تازه ابزار نیاز داشته رفتیم خودمون ایجاد کردیم. بله تا کلی هم هزینه کرد. مثلا تو بحث املاک الان ابزارش رو لازم داریم، ولی 1 سال و نیم 2 ساله ابزاری به ما نمیدهند در مورد این موضوع. بعد اتحادیه بیاد وسط، سازمان ثبت اسناد املاک بیاد وسط، اینها بیاد، ولی خب احتمالاً به نفع نیست که این شفاف بشه. شما تو انجمن تجارت الکترونیک هستی؟ آره. چیکار می‌کنید؟ یک من نیستم، نه من عضو یکی از شرکت‌های عضو انجمن. کار اجرایی نداری؟ نه هیچ. پس هیچ. سوال ازت دارم در مورد خودت. خواهش. چطوری تعادل کار و زندگی رو ایجاد می‌کنی؟ ببینین خیلی سخته میدونم. سخته. تو این اسکیل، چون خب ما مثلا در یه سمینار شاید اسکیل 1/10 شما باشیم، خیلی دهنم سرویس شده. حالا شما چرا؟ ببین سخته. من تعادل کار زندگی رو میخوام 2 بخش میکنم. قبل از بچه دار شدن یکی کلا خودش شده کارش بوده. من چالش دی ماه 1400 بود که بچه دار شدم. واقعیت از اون موقع دی ماه 1400 خواهش میکنم. و از اون موقع به بعد یه دو سخت فرق کرد. قبل از اون خب تو خیلی راحت تر میتونستی این رو مدیریت بکنی. عملا پنجشنبه جمعه میتونستی وقت بذاری، تایم های بیشتر بذاری، ولی الان بزرگترین چالش اینه که پنجشنبه جمعه خیلی موقع ها فلج میشی و دیگه لپتاپو که ما میکنی بشینی. الان داشتم میومدم اونجا با کلی رشوه اومدن اینجا، اینو برات میخرم، اینو برات بخرم. آره. ولی واقعیت میدونی اینجوریه که خب تو سعی میکنی که یک تعداد ساعت مشخصی کار بکنی. مثلا من صبح سعی میکنم مثلا ساعت مثلا احتمالاً 9:30 برم، شبم پس 4 صبح بیدار نمیشی؟ نه آقا منم 4 صبح بیدار نمیشم. نه 4 صبح بیدار نمیشم. ایران کسب و کار آقا همش شبیه هم نیستم. آره نه کلا صبح بیدار شی. نه واقعا آخه ببین بسته به پرفورمنس خودته. من خودم مثلا شاید شبها خیلی پرفورمنس بیشتری دارم، بهتری دارم. منم مثلا و اگه بخوام 4 بیدار شم که 1 میخوابم 4 پاشم که چرت میزنم. بعد تا ساعت 12 خوابم کار نمیکنه تا 12 ظهر. آره یه ذره اینجوری تو همه آدما متفاوته، ولی خب میدونی ذهن درگیره. ولی خب تو مثلا شاید میگی من 10 ساعت کار میکنم ولی تو کل روز ذهنت درگیره، ولی خب اینم باید بتونی بالانسش بکنی که متناسب با تایم خودت. فرزند دختر یا پسره؟ پسر. با پسرت که بازی میکنه به فکر دیوار نیست مثلا اینجا هم بهتر باشه واسه این کارو بکنم، یا مثلا این مثلا اینجا نمیشه 100% بذاری. ببین نمیشه تفکیک کرد. یعنی تو هیچ تایمی نداری که احتمالاً 100% آف کنی خودتو بیای. آره. یعنی ذهنت همچنان خب به نوعی با کسب و کار است، با اتفاقاتی که افتاد، اتفاقات تو طول روز، شب هم میای مثلا با بچه داری بازی میکنی درگیره. میدونی قضیه اینه که کسب و کار آنلاین دیگه تو نمیتونی هیچ وقت خاموش کنی، چون اونو نمیتونی خاموش کنی، خودت هم نمیتونی خاموش کنی. مسئله است. آقا این که حالا احتمالاً شما الان چند نفرید؟ ببین ما تو کل دیوار در حال حاضر 1200 نفریم. 1200 نفر. از چند نفر به 1200 نفر فکر کنم اول گفتی کم بودید دیگه. آره 3-4 نفر هسته اصلی دیوار رو شکل دادن در سال 91 و خب کم کم رشد کرد و بزرگ شد و خب الان هم یعنی این 1200 نفر کم تیم‌های فنی محصولی مونن و تیم‌های پشتیبانی و ستادی و همه شرکت هستن. 1200 نفر. الان فکر کنم پشتیبان زیاد. ببین آره ما ایسی در حدود 600
خب اینا رو 600 نمیتونید نفر. هیچ خود جلوی اسکیلتون نمیگیره. چرا یه جایی راهی دارید براش؟ ببین راه که هست میدونم ولی ببین خب اینجوری هم نیست که تمام کارهایی که کارهای پشتیبانی پیور انسانی انجام بشه. یعنی مثلا ترکیبی داره اتفاق میفته، یه جایی داره ربات کمک میکنه تو انجام کارها، یه جایی حالا هوش مصنوعی اومده نشسته داره کار میکنه، بات ترین میشه میاد مثلا آگهی بررسی میکنه یا میاد مثلا مسئله امنیت چت رو بررسی میکنه. ولی خب اینی که بخوای کلش رو ببری نه. مسئله اسکیل تو اسکیل یعنی به نوعی توی مسیر اسکیل کردن هم این اضافه کردن این آدم ها خب مسئله بود همیشه. یعنی ما یادم مثلا تعداد آگهیامون بیشتر میشد، ما داشتیم آموزش میدادیم، این آموزش میرسید به این این داشت رشد میکرد، اصلا اینا هیچ وقت به هم همخونی نداشتن و نمیرسیدن. ولی خب به هر حال از یه جایی به بعد که تو یه مقدار سرعت رشدت ثابت تر میشه، میتونی به این فکر بکنی که چجوری بهینه ترش بکنی. الان واقعیت ما داریم یکی از تمرکز اصلی امسالمون بحث بهینگی عملیات و پشتیبانیمونه که بتونیم عملا کال سنتر و بخش‌های مختلفمون رو بهینه بکنیم و افیشنت بکنیم. آره دقیقاً این خیلی نکته مهمه، چون شما اگه بخواید بزرگ نه اصلا نمایی میره بالا. دقیقاً همین شما گفتید 2 تا واحد بزرگ داره، اونا اونجا میشن. نه بچه‌ها بخش عمده دور کارن تیم پشتیبانی. آره اگه نبودن که اونم که واحد 5 طبقه میگه. خدا خیر بده. یعنی نه حد. بعد تا حالا بهش فکر ببین مثلا من توی آقا اپیزود چطور مقیاس پذیر بشی در مورد صحبت کردیم که ما سه تا روش داریم برای اینکه حالا این من در آورده خودم یعنی چجوریه. ولی آقا وقتی هزینه‌ای که جلوی رشد درآمد میگیره رو شناسایی بکن، سه تا روش ارزش بکن. یکی که به کار فناوری ارزش بکنه، یکی واسه برون سپاری، یکی هم واسه پلتفرمیه. تا حالا بهش فکر کردی که اینو بیای کلا برون سپاریش بکنیش واسه پشتیبانی رو؟ ببین واقعیت آره اتفاقا تو 6 ماه دوم پارسال ما یک بار نشستیم همه کارهایی که به زیاد کار نداشتید آره اومدیم نگاه کردیم گفتیم آقا همه کارهایی که به کور اصلی کسب و کار ما ربط نداره رو و میتوانیم از بیرون سرویس بگیریم رو این کار انجام بدیم. حالا تو بحث پشتیبانیمون بود، تو بحث سرویس پذیرایی پرسنلمون تو شرکت و همه اینها. یعنی یه بار این مسئله رو رفتیم و خب همونجوری که خودت گفتی مهمه، یعنی یا باید راه حل فناورانه براش بذاری یا مسئله این که اگر دارن اون کار رو بیرون انجام میدن خب آوتسورس کن و سرویس بگیری. یه جایی تو سری محدودیت‌هایی داری که نمیتونی یک سری کارها رو، حالا هم داده حساس داری هم که کارهای یه سری پیچیدگی داری که تو نمیتونی بدی بیرون. ولی به نظر من هر کاری که بجز تمرکز اصلی کسب و کار رو میتوانیم بدیم بیرون باید بدیم. آن کور ولیو اون که جلوی چون اون ولیو رو تو باید دلیور بکنی. اگه اون خراب اونا تمرکز تو میذاره. آره تمرکز با پس بتونی اونایی که زیادی رو حذف بکنی. یه سوالی که آقا شما الان 1200 تا 600 تایی هستی که الان 600 تا داری فکر می‌کنی یه کارش بکن، اون 600 تا دیگه واقعا مهم باید باشن. ببین من احساس می‌کنم عدد بالاه. نمیدونم من باز میگم ما سال گذشته یک تغییر ساختار تو شرکت دادیم و واقعیت قضیه اومدیم حالا یه مقدار اون نگاه ورتیکالی خودمون رو که تمرکز تو دستا کرده بود رو آوردیم. چون اصلا این شما برای هر دسته یه پروداکت آره یک پروداکت داشتیم ورتیکالی داشتیم 5 6 تا ورتیکال، یعنی 5 تا ورتیکال اصلی داشتیم، یه بخش هم که عمومی بود. این نگاهه این مقدار باعث شده بود که یک سری مسائلی رو کمتر بهش توجه بکنیم. مسائلی که مسئله مهم بود، یکیش مسئله کاربران بود، چالش هایی که در استفاده از این پروداکت میخوردن، یه ذره صداشون رو داشتیم دیرتر و بد میشنیدیم و یه سری تغییرات دادیم. اومدیم مثلا یه 7-8 تا موضوع اصلی رو تعریف کردیم، بعد یه دور کلا همه بچه‌ها، همه کسانی که تو تیم‌های دیگه بودن تغییر کردن رفتن تو این 3 تا موضوع اصلی که حالا بحث پلتفرم که بهت گفتم یکی از اون موضوعای، یکی از اون 7-8 تا موضوع تمرکزیه که تو امسال داریم روش می‌کنیم و میریم جلو. به مدام هم داریم روی بهینگی کار می‌کنیم دیگه. یعنی واقعیت قضیه اینه که ببینیم کجاها می‌توانیم هم انجام کاره رو فرآیندش رو بهینه بکنیم، یه جاهایی همین که کجا میتونیم از بیرون سرویس بگیریم ببریم و خب این مدام داره افیشنت میشه. مرسی ازت اشکان عزیز. 2 تا سوال دارم به عنوان 2 تا سوال آخر میخوام ازت بپرسم. اینکه تا حالا ترای کردید چون گفتی 50 میلیون کاربر اینجا دارید، ته این داستان بازار چقدره؟ آیا بازار منطقه براتون جذاب نیست؟ اصلا هدف برنامه دارید برای توسعه بین‌المللی؟
ببین ما آره خب بهش فکر میکنیم. این اسمش توسعه بین‌المللی نیست، تعریف استارتاپ همینه که شما باید اسکیل کنید بتونی ببری. ما واقعا بهش فکر کردیم، یه تجربه هم داشتیم توی دیوار افغانستان. آره اونجا خب سال فکر کنم 95 رفتیم، 97 به نوعی مجبور شدیم که تو اون بازه زمانی اونجا فعالیت نداشته باشیم دیگه، ولی داریم این فکر میکنیم. منتها همونطوری که گفتم توی صحبتام، یکی از مسائل اصلیمون ریسورسه، یعنی نیروی انسانی. اتفاقاتی که امروز توی کشور میفته متاسفانه داره هی این شرایط رو سخت‌تر، متخصص کم پیدا متخصص کم، انگیزه موندن نیروی متخصص کمتر میشه، شرایط اقتصادی، شرایط اجتماعی، شرایط سیاسی، اینا همه میاد و شما باید با اون محدودیت به این فکر بکنی که کجا حضور پیدا بکنی یا نه. ولی خب قطعا جذابه، بله، ولی الان حداقل که داریم با هم صحبت میکنیم برنامه مشخصی نداریم. شما دست به هدهانت چجوریه؟ دست به هدهانت بد نیست. کی بهتره تو بازار؟ فکر کنم اسنپ بهتره نه؟ ببین بهتری رو نمیتونی تعریف بکنی، به هر حال رو هوا میزنن کی هر کدوم از شرکت‌ها الان تمام این مثلا 10 تا 15 تا پلتفرمی که وجود دارن، بالاخره هر کدومشون تو هر حوزه‌ای یه سری مزیت‌ها دارن، یه سری معایب دارن. یه به نظر من بحث کاست بنفیته که باید هر کسی بکنه برای اینکه بخواد انتخاب بکنه توی دیوار باشه یا توی شرکت دیگه باشه یا هر جا. پس چیز بد نیست هدهانت. نه چرا بد باشه؟ چیز بد نیست، ولی خب استارتاپ کوچیک همیشه ضربه میخورن. ببین ضربه میخورن که خب اگر نبود چی؟ شما اینجوری نگاش بکن که تو اگر این امکان رو نداشتی، عملاً این پویایه نمیومد تو اون چرخه. یعنی ما خودمونم خب میانگین سنی پرسنلمون 29 ساله، عدد پایینه، سن پایینه و خب این بچه‌ها دارن مدام رشد میکنن. مثلا خیلی از دانشگاه میان، طرف احتمالاً میره یه جایی یه توانمندی داره که اون توانمندی احتمالاً متناسبه با اون کسب و کاره نیست، میتونه بیاد اون جای دیگه شکوفا کنه. یعنی اگر درست و اصولی بره جلو، اتفاقاً به نظرم اتفاق خوبیه. بعدی هم آره. بسیار عالی، خیلی خوب. به عنوان صحبت آخر، دوست داری چند سال تو ایران مثلا ادامه بدی؟ برنامه چیه کلا اوکی با این شرایط؟ چجوری خودتو موتیویت میکنی که آقا بمونی بسازی وقف محل؟ ببین اصلا درسته این بموندن و ساختن؟ آره به نظرم درسته. یعنی حداقل راهش نیست که بری. یعنی این به نظرم بده. حداقل برای من خودم دوست ندارم این اتفاق بیفته. احساسم اینه که باید اینجا یک تغییری بکنه که شرایط درست تر بشه. ما ته دل میگی؟ آره مطمئن. آره. خب یعنی من خودم امید دارم که ما قطعاً وضعیت فعلیمون، شرایط اجتماعی، اقتصادی، سیاسیمون شرایط خوبی نیست و همین باعث میشه که عملاً صحبت با آدم‌ها، نگهداشت نیروی انسانی، اینها پیچیده بشه. کسب و کارهای ما هم عملاً درایور اصلیشون بعد از کاربرا منابع انسانی خودمون هستن. یعنی حفظ و نگهداشت اینا مهمه، ولی خب توی 2-3 سال گذشته مسئله داشتیم. یعنی من فکر کنم از بعد از هواپیما، سقوط هواپیما و هیچی مثلا نشد واقعیت. یعنی نمیتونستی بشینی سر میز و اونجا بتونی صحبت بکنی. شاید قبل از اون طرف مسئله اقتصادی داشت، شما میتونستی مسئله اقتصادی شو خیلی تغییراتی بذاری حل بکنی، از بین رفت و شرایط بد شد. ولی من احساس میکنم که تو همین وضعیت هم امید به درست شدن وجود داره. این که میگی چجوری خودم رو موتیویت میکنم به این امیده. ما چقدر زنده میخوای باشی؟ به تو میرسه یا به بچه‌ت میرسه؟ ببین به بچه‌م هم برسه خوبه دیگه. بالاخره آره خوبه، باز خوبه. آره ولی واقعیت مسئله اینه که باید موند و ساخت دیگه. یعنی حالا موند، پوست انداخت و ساخت، اینجوری شاید بهتر باشه. چون الان شرایط پوست انداخت واقعا تا بتونیم دوام بیاریم. من یه دفعه یه سوال همینجوری بزنم می‌خواستم تموم کنم ولی انقدر جذاب صحبت کردم با شما، خاطرم این گفتم اینم صحبت کنم شاید دیگه پیدا نکنیم. آقا شما از نظر سنی خیلی سن بزرگی نداری. بله خیلی، حالا نمیدونم دوست داشتی بگو متولد. من متولد 68. من 67 ام. عرضم حضور شما که واقعا
واقعا باعث افتخاری، یعنی اینجوری بهت بگم این که من دوست داشتم جای تو باشم. چرا دروغ. عرضم حضور شما که چطور اوایل اینو هندل می‌کردی؟ احتمالاً از تو سنای بزرگتری هم بود دیگه. از سال 92 شروع کردی. بله. 92 چند سالت بود؟ تا 20. من 87 من تا 90 دانشجو بودم، تا 90 یا 91 دانشجو، یعنی هنوز درسم تموم نشده بود. 91 تموم شد که بعد دیگه اومدم. آره. چند میشه 25؟ آره 24. اون موقع تو مدیریت صف نبود به عنوان مدیر عاملی؟ ببین یه چیزی که وجود داشت، خب بیام اصلا ابتدای قضیه که خب با اون نبودیم. منم خودم تجربه کسب کردم تو مجموعه، یعنی اینجوری نبود که روز اول سال 95. آره ببین اینجوری نبود که آقا شما مدیر عامل بیا بشین، چون این اتفاق پسر عموت بود و اینا خبر نیست. ببین اینجوری بود که با هم تقسیم کار خوب می‌کردیم و اینجوری هم نبود که آقا حتما باید تو باشی. ممکن بود یه جاهایی افراد توانمند باشن بتونن بیان اونها بردارن، ولی قضیه این بود که خب منم خودم یاد گرفتم. یعنی قضیه اینه که من چون از 87 خودم رفتم به نوعی به عنوان یک کارمند توی شرکتی که کاملا ساختار دولتیش، من یادم مثلا 2 دفعه به خاطر اینکه کت شلوار نپوشیده بودم برم گردون مدیرم سال 87. یعنی فکر کن مثلا من دانشجو بودم، حالا تو اون شرایط و اینا، فضای کاری قبلیم اینجوری بود که خب یه دیسیپلینی داشت. اینا این فراینده رو شکل داد که خب بیای فضا به وجود اومد که تو اون فضای بتونم یاد بگیرم و بتونم حالا رشد بکنم. اینم نبوده که 100% باشم، الانم نیستم، یعنی هیچکی 100 نیستش دیگه، بالاخره همه یه سری موضوعات دارم، ولی خب همیشه خودم سعی کرده بودم که بتونم توی بحث مدیریت با تعامل بهتر با آدم‌ها کار رو ببرم، یعنی بتونم ارتباط خوب با آدم‌ها برقرار بکنم، تو اون ارتباط به یک تعاملی برسیم و بعد تو تعامل با هم کار کنیم و بعد کیف کنیم. یعنی کار کردن خیلی مهمه. کیف کردن مهم. صبح که پا می‌خوای بشی به زور نری سر کار. آره دقیقاً. با عنوان حرف پایانی مرسی ازت. خواهش می‌کنم، ممنونم از تو، مرسی که وقت گذاشتی و امیدوارم که حالا صحبتمون صحبت خوبی بوده باشه. خیلی عالی بود. ممنون از مرسی از شما که تا الان پیش ما بودید. اگه سوالی بحث چیزی داشتید در مورد دیوار یا هر بحثی، اگه سوالی از من داشتید بپرسید. دمتون گرم. خدا. مرسی، خدا نگهدار.